بزبده جاندي ريحت جام كبر بدا ماكو لا الراس ما صدق الراس قلت خي جام جاند الريحت بعد دي وداني وين رحتي ما جام قيافه ايش بيه ليش بك اشكال چه صافت نیچ بعد Where are you going?
خیلی نریزشت بیا برو بیا برو بیا ایرو بشور گویی بشو اصلا خوب بشور نرمز سرما جرما بکسی تا اون میخری چه صافت آه خیلی بشورتی من نیخم نشبر پیدا کاسه نتیدینه بشور سرت خیلی بومن من یه سرت دادم نه بومن من سرت ایزن زی بوده کمک کن خیلی بلش کنم براونه بشینو آجایی تینی جا صافت ایتری؟ هایتری؟ صافت ایک هوایی برا بشی؟ تا وی سرما او سر من زرد بیان مزی تونجین قشنگ این تونجین شوری تا یه جای راست نیست میخوام سلمان فاضل تو چه سمت جنده تو مثل نش با بشوی میخوام سلمان